منتظر بودیم که یه همچین لحظه‌ای برسه و دوباره توفیق پیدا بکنیم بیایم تو بغل امام رضا. لذت میبرم وقتی من مردمی که نزدیک به 2 ماه و خورده‌ای در حسرت زیارت آقا علی بن موسی رضا بودن، الان با این لذت دارن آقا را عرض ادب میکنن، زیارت میکنن. ما تا دیروز فکر میکردیم که امام رضا غریبه، اما تا دیروز که بسته بود فهمیدیم که دیگه ما خودمون غریبیم. تازه میفهمیم عجب نعمتی ها داریم، اونم حب اهل بیته، اونم مهر اهل بیته که سرمایه ماست و واقعا شاید خیلی از این مهر اهل بیت بهره مند نباشن و محبتشون داشته باشن. این به زنگاها بعضی اوقات حال آدم و سر و جاش میاره که آقا کجای کاری، اگه از حرم دور باشی چه حسی داریم، قدرش رو بهتر میدونیم دیگه الان دیگه. انشالله که حضرت رضا کمکمون کنن، قدام باشیم، واقعا نعمت همجواری امام رضا اما به زوال نیاد. خواسته ای ندارم من از امام رضا، فقط خودشو میخوام، فقط ما برای خودش میاد، ما حاجت دیگه نداریم، ما معرفت امام رضا رو میخوایم فقط. Gracias.